از سر کار برمیگرده خانم لکلکه به همون صدا ازش تشکر میکنه و بهش خوش آمدگویی میگه. اینا قدشون همینطوری که وای میسن قشنگ و صاف وای میسن 70-80 شون بزرگ شده نگاه کن. حالا دیگه جوجهاشون یه 15 روزی میشه به دنیا. اینجا هم هیچ مرگانی هیچ حالت نظر من کار مردم حسابونه از 100 این حسالم نبود پارسل میتونستی بری داخل ولی پارسل من لکلکه رو اذیت کردن جوجه کم داشتیم به همین خاطر ساکن